با سلام خدمت استاد دکتر گندمی متخصص گوش و حلق و بینی هستیم. آقای دکتر، قبل از عمل بینی یا بعد از عمل بینی چه عملهای زیبایی درمانی رو میتونیم انجام دهیم؟ در مورد فریکو زیاد میپرسم، میگن عمل چشم در واقع عمل لیزیک یا عمل فریکو چشم میگن قبل از عمل انجام بدیم بعد از عمل بینی. خیلی این دوتا با هم ارتباطی ندارن. یعنی کسی که عمل لیزیک میخواد انجام بده تو فیلد عمل بینی کلا جدا است از چشم، میدونه حتی چند روز بعدش هم عمل بینی هم انجام بده. ولی اگر منطقی بخوایم ببینیم بهتر اینه که اول عمل لیزیک رو انجام بده بعد عمل چشم بعد عمل بینی رو انجام بده، به خاطر که ضربه‌ای که بینی میزنیم دیگه خیالمون راحت تره. ولی در کل اگر هم کسی عمل بینی انجام داده باشه میتونه یک هفته دو هفته بعدش عمل لیزیک هم انجام بده. سوال میکنه آیا ما میتونیم پلکمون رو همراه با بینی انجام بدیم؟ پلک بالا رو میشه، خیلی وقتا ما پلک بالا همزمان با بینی انجام میدیم. پلک پایین رو بهتر این کار رو نکنم، به خاطر اینکه در واقع اون تورمی که بینی پیدا میکنه با تورم چشم در واقع اینا کنار همن و ممکنه خود به خود مریض به قول معروف این تورمه ولی مریض خیلی غیر عادی به نظر برسه. ما توصیه‌مون اینه که پلک پایین رو با عمل بینی همزمان انجام ندن، ولی پلک بالا ممنوعیتی نداره. حالا بعضی مریضا میگن ما میخوایم همراه با عمل زیبایی عمل لیفت لب هم انجام بدیم. عمل لیفت لب رو ما توصیه میکنیم بعد از عمل بینی به صورت جداگانه انجام میشه به دو دلیل. یکی اینکه اولا این عمل راحتیه، با BSC موضعی انجام میشه، نیاز به اتاق عمل نداره. دوم اینکه شما بینی رو اول فرمش رو مشخص کنید، بعد بر اساس اون دستتون میاد که چقدر بینی مثلا لب رو باید بکشیم بالا. و سومین دلیلی هم که باز ما میگیم جداگانه عمل بکنن این هست که توی عمل بینی ما یه برش تو وسط ستون جلوی بینی میزنیم، تو عمل لیفت هم یه برشی تو پایین ستون بینی میخوره. این دوتا برش که با هم بخوره ممکنه یکم پوست توی نایه آسیب ببینه. به همین دلیل ما توصیه اونه که لیفت لب رو بذارم بعد از عمل بینی یک ماه دو هفته یک ماه بعد از عمل میتونن به صورت موضعی عمل انجام بدن. عملهای دیگه مثل خب بعضی بیماران دوست دارن چندین عمل با هم انجام بدن، ابروشون رو بکشن، نمیدونم پلکشون رو صورت بکشن، همه اینا تا حدی با عمل بینی قابل انجامه. ولی کلا وقتی یک عملی به صورت خیلی گسترده بخواد انجام بشه هم زمان عمل خیلی میره بالا، هم جراح خسته میشه هم بیمار خسته میشه، شانس عوارض میره بالا. کلا هر عملی رو بجز بعضی عملهای خاص مثلا همونجور که گفتم پلک بالا با بینی با میشه انجام داد. ولی اگه یه مریضی بیاد بگه من میخوام تمام صورتمو بکشم بینیم هم عمل بکنم پلک من ببرم با عمل بلفارم انجام بدم، ما توصیه میکنیم این کارها رو با هم انجام بدن. یک نکته مهم دیگه که خیلی از بیماران سوال میکنن در مورد انجام مریضی هست که پولیپ داره، سینوزیت و پولیپ داره. بعضی از بیماران میان اصرار میکنن میگن ما که حالا میخوایم بیهوش بشیم زیبایی هم باش انجام میدیم. ما بهشون میگیم که این کار انجام ندن به دلیل اینکه مریضی که سینوزیت و پولیپ داره این آلرژی داره، به خاطر این آلرژی خودش مشکل تنفسی داره. خیلی اینا رو عمل میکنیم بعد عمل دوباره برمیگرده. ما بهشون میگیم عمل سینوس و پولیپتون رو جداگانه انجام بدیم، یک سال بگذره اگه برنگشت عمل زیبایی.